سلام علیکم. امروز میخوام این رخش رو بهتون معرفی کنم. ویکتور. تو روح هواشناسیتون دهنتون سرویس. قراره خلاصه کلی دور بزنیم باش دیگه. اگر دوست دارید میتونید. الان بارون گرفت، عجب شانس تخمی داریم. ما هم روز گیر آوردیم واسه فیلم برداری. سلام علیکم دوستان، خسته نباشید. امروز میخواستم ویکتور رو بهتون معرفی کنم. اساسبازی جدیدمه. تا الان که با دوچرخه می اومدم، الان دیگه یه سه هفته است تقریبا اینو گرفتم و میخواستم معرفیش کنم به اصلا قصد چوسی نداشتم و اصلا امیدوارم که بالاخره یه روزی ایرانم آزاد بشه و هر کسی که توی ایرانه بتونه بهترین وسیله ها رو سوارشن و به امید آزادی ایران. اگر دوست دارید میتونید منو توی یوتیوب دنبال کنید، سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، فوش بدید. ناراحت نمیشم. همونجور که میبینید BMW است. BMW نه، BMW بایقش موتورنwerke. خب حالا یه کوچولو درباره BMW حرف بزنیم. چی می ساخته BMW، از چی شروع کرده، از کی موتور میزنه. BMW که سال 1916 شروع میکنه به کار کردن. توی دوران جنگ جهانی اول هواپیما میساختن که توی جنگ جهانی اول هم ازش استفاده میشده. بعد از جنگ جهانی اول اجازه نداشتن دیگه هواپیما بسازن که میزنن توی کار قطار و ماشین‌آلات کشاورزی و کامیون. سال 1923 از 1923 اولین موتورش رو BMW میده بیرون. عکسش رو اینجا میذارم، این عکسشه. از اون موقع تا الان BMW این موتور داده بیرون که بعداً دیگه مثلا فکر کنم از سال آخرای 1929 یا 30 اولای 1930 شروع میکنه تازه ماشین میزنه. من میخوام بگم که موتورهای BMW قدیمی تر از ماشیناشه. اول موتور زده بعد رفته سراغ ماشین. الان میخوام بیام فقط سراغ این موتور که این چه مدلیه و چه آپشنایی داره، چه سالیه، چقدر قدرتشه و اینا الان بهتون همه رو توضیح میدم. والا من تازه موتور سواری شروع کردم. البته خب ما خودمون از بچگی هم با موتور بزرگ شدیم. از توی ایران ما تولیدی موتور داشتیم توی شیراز. پدر بزرگم توی کار خرید و فروش موتور بوده. پدرم، عموم و کلا فامیلای پدریم همه توی کار موتور بودن دیگه. الانم اگه کسی از شیراز نگاه میکنه این ویدیو رو، آقای درستکار، فروشگاه هوندا دروازه اصفهان. حالا بگذاریم راجع به این موتور. حالا این اولین موتوریه که من خریدم. یعنی خب قبلا تو ایران 125 سوار می‌شدیم ولی خب اصلا با این قابل مقایسه نیست. اصلا یه لول دیگه است. این مدل S1000 واسه سال 2026 امسال تازه 3 ماهشه، تازه 3 هفتهشه. 3 هفته است من دارم اینو تازه از BMW آوردمش. 999 سی سی، 170 اسب بخارشه، 129 کیلووات در 11000 دور در دقیقه. 4 سیلندر خطی. گشت هم که 140 نیوتن متر در 9250 در دقیقه. گیربکسش 6 تا دنده میخوره. تاپ اسپیدش هم تقریبا فکر کنم 270 کیلومتر در ساعت. 300 کیلومتر تا باهاش رفتم. هنوز توی آببندی نشده. تا 1000 کیلومتر توی آببندی، یعنی نمیشه باهاش زیاد گاز داد، چون که روغنی که توی این موتور به کار رفته، اولین روغنی که میریزن توش فرق میکنه با اون روغنی که بعد از سرویس اول انجام میشه. یه خورده روغنش رقیق تره تا انجین بخواد چیز را بیفته و یه خورده به قول معروف آب بندی شه. یه 1000 کیلومتر تقریبا طول میکشه. از طرف خود BMW هم واسم دور موتورش رو تا 8000 آوردن پایین. تو همون محدوده تا 8000 بیشتر دور موتورش نمیره بالا فعلا تا آب بندی تموم بشه. سوختش هم که بنزینه. مصرفش هم روی خودش زده
7 فکر کنم 6 خورده تا 7 لیتر. من کلاه رو میذارم سرم چون بقیه‌شو با این دوربین میگیرم که دستام آزاد باشه و بتونم راحت همه جاشو بهتون نشون بدم و شاید بعدش هم یه تست صدا هم ازش میگیریم. و البته اینم بگم این اگزوزش هم خودم عوض کردم. البته اگزوز اصلی خودش نیست، اینو اگزوز ریس از ایتالیا سفارش دادم. ریسشو خیلی دوست دارم. مدل قبلیش چراغش یه تیکه بود. این عکس مدل قبلیشه، ولی اینو هم بیشتر دوست دارم. کلیدشه که بدون کلید روشن میشه، ولی خب کلید حتما باید همراهتون باشه وگرنه کار نمیکنه. این کلیدشه. تنها بدیه که داره باکشه که فقط با کلید باز میشه. توی زمستون دستهاش گرم میشه، گرم کن داره. بعد رایفن کنترل که هوا لاستیک روی دیسپلی بهت میگه که چقدر هوا توی لاستیکات هست، باد لاستیکا رو تنظیم میکنه. بعد تمپو رگلونگ داره که تمپوماته. مثلا اگه توی جاده داری مثلا توی 70 تا میری دیگه مستقیما اینو میزنی، خودش برای خودش گاز میده دیگه. تا موقعی که ترمز بگیری خودش برای خودش میده، نمیخواد گاز بگیری. دیگه دینامیک پکت دارم که شالت اسیستنت داره، کویک شیفتر. بدون کلاش میشه دنده عوض کرد. البته خب از دنده 0 به 1 نه، ولی خب از 1 به 2 تا 3 و 4 اینا دیگه کلاشو نمیخواد بگیری، فقط گازو میگیری و حتی گازم نمیخواد بکنی، مثل اتوماتیک تقریبا دیگه. دینامیک دمپینگ کنترل که اگه مثلا جاده چاله زیاد داشته باشه، مثلا زیاد اینجوری باشه، مثلا اینجا، کمک فرمانش سیستم تعریقش خودشو یا سبک میکنه یا سنگین میکنه که زیاد فشار نیاد به راننده. 4 تا مود رانندگی داره که یکیش توی بارونه. توی بارون مثلا خب اونقدر وحشی نیست موتورش، یه ذره آرومتره، نرمتر رفتار میکنه که موقع لیز نخوره خطرناک نباشه. یه مود دیگه هم داره که بهش میگن رود هم تقریبا آرومه، ملایمتره، ولی نه مثل مود رینش. و 2 تا هم دینامیک داره، داینامیک داره و داینامیک پرو. داینامیک خود سپورت‌تر میشه موقع رانندگی و داینامیک پروش هم دیگه مثل موتور ریس میشه دیگه، وحشیه. موتور اسپویلر داره که این البته S1000R هست، یه دونه R داره. S1000R یه مدل دیگه هم هست که از این چیز اصل بخارش بالاتر و قدرتش بیشتره. اون S1000R البته RR S1000RR اون دیگه چیز دیگه، مسابقه هستم، ماکتشو دارم بعد توی فیلم میذارم. خب این مدل S1000RR این ماکتشه دیگه. RR واسه ریسه، موتورهای ریس. خب اینجاش چیز فرق داره دیگه، ولی این نیکده. موتورهای ریس این جلوش مثلا یه دونه بادگیر داره، بادگیر میگن نمیدونم به فارسی چی میگن، این نداره. اینم البته بهش میخوره ولی خب یه بادگیر کوچولوی ریز هست، تا اینجا بیشتر نمیاد، زیاد تفاوتی نمیکنه باشه یا نباشه. S1000 دابل ارش فکر کنم 210 پی اس باشه. این 210 اصل بخار، این 170، اون یکی 210. بعد ناویگیشن داره که من الان اینو خودم جدا خریدم. این دستگاه زیریشه که به خود موتور وصله، بعد این بس میشه روش که اینجا میتونم یه دونه ناویگیشن بذارم روش، یا موبایلمو حتی میتونم اینجا بذارم. حتی موبایلم هم اینجا وایرلس شارژ میکنه. بعد زوتسیوس پکت داره. زوتسیوس پکت میشه سرنشین، چون معمولا صندلی سرنشین نداره و توی آلمان هم اگر این صندلی نداشته باشه نمیتونی کسی رو به خود ببری. بعد اینم نداره. معمولا این با این میشه خودش یه دونه پکت که به اضافه تواسی پول بده. آینه معمولا اینجاست، ولی خب این واسه من توی فرمون آخر فرمونشه. آینه آخرین آپشنش هم که دیگه تله سرویس داره دیگه، که توی همون دینامیک پکت همه. تله سرویس هم یعنی که این موتور وصل به ماهواره و میتونم چیزش کنم. اگه این موقع مثلا بدزدنش یا گم شه پیداش نکنم، میتونم توی موبایلم، چون موبایلم بهش وصله، میتونم ببینم که موتور دقیقاً کجاست. آره دیگه 3 تا رنگ داره. البته من رنگ مشکیشو انتخاب کردم، اینو اصلا بیشتر دوست دارم. البته یه دونه به هم موتوری که میزنه یه رنگ مخصوص خودشو میذاره. البته رنگ این مدل یه جور آب سبز کم رنگ و آبی داشت فکر کنم با مشکی. این عکسشه.
ولی من اینو دوست داشتم. یه مدل دیگه هم داره BMW، اون M1000R هست. M1000R هم دقیقاً همینه، فقط موتورش قدرت موتورش بیشتره. اونم فکر کنم 209 اسب بخوره. این که منوش، این که واسه سیستم تعلیقش خودتون میتونین انتخاب کنید که چقدر کمک کنه. این که راهنماشه هم نشونتون بدم. چراغاش هم که LEDه. بعد جفت راهنما، این چراغ بالش هم روشن کنیم. اینم جفت راهنما. خط لاستیکش هنوز ما به کارخونه هست. بعد یه دونه چیزم که داره SOS، اگه موقع تصادف کنم یا بخورم زمین این فعال میشه و هر جا باشم آمبولانس میاد، یا اینکه خودم دکمه رو بزنم. بعد وقتی هم تصادف میکنی یا میخوری زمین، فکر کنم 10 ثانیه یا 20 ثانیه وقت داری که اینو بزنی که کنسل شه. اگر نزنی آمبولانس میاد. توی منوش هم که از اینجا شروع میشه که اینجا اینفورمیشن این موتور رو ببینم. 295 کیلومتر تا راهش رفتم. 158 کیلومتر دیگه میتونم با تانکی که الان داره. چقدر نداده، چقدر توشه؟ نه 11 ولت باتریشه. بعد با این میشه تکونش داد. بعد میریم جلو. 10 ساعت و 22 دقیقه رانندگی کردم. 158 کیلومتر. اینجا مثلا مصرفش رو داده 7.7/9، ولی خب توی اپش زده بود فکر کنم من بیشتر باش گاز دادم، به خاطر همین میانگینشو گرفته. بعد اینجا هم که باد لاستیک رو نشون میده و بعد اینم که 707 کیلومتر دیگه تا سرویس بعدی. 15/6 من وقت دارم، 15/6 2027 وقت دارم که برم سرویسش کنم پیش BMW. بعد میریم عقب. اینم که کیلومترشو عوض میکنه، اسپورتش میکنه. این که تراکشن کنترله که اگر یه موقع لیز بخوره یا موتور لیز بخوره، خودش یا ترمز میکنه یا گاز میده که موتور رو تنظیم میکنه که زمین نخوره. اینم واسه شقیقلاگه مثلا موقعی که توی پیچ هستیم موتور رو میخوابونیم که چند درجه، این درجه رو بهتون نشون میده، چند درجه مثلا خوابوندی موتور رو. اینم که دور موتورشو. اینم دوباره همون لپ نمیدونم چیه. اون کیلومتر اسپورتش. اینم که ناویگیشنشه. البته خب باید آدرس بزنیم. اینم که مدیا و تلفن هم فعلا دست نیست. اینم میره توی چیزش دیگه، توی منوش. بعد اینجا میشه مودا رو چیز کرد، انتخاب کرد. رود داره، داینامیک داره، دینامیک پرو. میام قبل RDC رایفن دروک کنترل. انجین رو میتونی عوض کنی که چقدر انجین بریک فکر کنم این. انجین که چقدر گاز بخوره. اینو واسم تنظیمش کردن که زیاد گاز ندم، فعلا باید پایین بمونه. اینم که انجین بریک که وقتی گازو برمی‌داری چقدر انجین کمک کنه که موتور وایسه. اینم میشه تنظیمش کرد، زیاد کمک کنه یا کم کمک کنه. اینم که تراکشن کنترل واسه همون لغزندگی و اینا که گفتم. اینم که ویلی اسیستنت. ویلی اسیستنت کمک میکنه که تک چرخ بزنی، یعنی تک چرخ خودش میزنه. این فیلمای دیدین توی اینستاگرام راحت تک چرخ میزنن، اینا همش با همین ویلی اسیستنت راحت میشه باش تک چرخ زد. اینم که ABS شه. ترمز جلو که دو تاش چیز داره، دو تا دیسک داره. ترمز عقب هم فکر کنم دو تا داره یا یکیه؟ نه عقب یه دونه دیسک داره. ترمز جلو دو تا دیسک داره، چون ترمز جلو خیلی مهم‌تره تا عقب. همه توی ایران میگن نه ترمز جلو نباید بگیری. نه اشتباه. ترمز عقب خیلی درسته. ترمز جلو اول نباید بگیری. موقع ترمز معمولا دو تا ترمز رو میگیرن، هم عقبو میگیرن، اول عقب میگیرن، ولی خب یک صدم ثانیه بعدش جلو رو میگیرن که موتور راحت‌تر وایسه. اگه عقب بگیری فقط موتور کشیده میشه، چند متر دیگه تصادف کردی. اینم که روغن ترمز جلوشو نشون میده. روغن ترمز عقبم که اینجا نشون میده و روغن خود موتورم این پایینه. البته خب موتور رو واسه صاف کنیم، بعد روغن میاد بالا. البته هنوز صاف نیست. آره دیگه فعلا همین بود تا بریم تست صداش هم بگیریم. و یه چیز باحال دیگه هم که داره اینه.
یه چیز باحالی دیگه هم که داره اینه که دزدگیر خودم واسش گذاشتم. اینجا یه دونه USB داره، میشه موبایل رو شارژ کرد و این چیز باحال جالب بود واسم. اوکی بریم به تست صدای برای معلوم آزاری. البته خب اینجا خونه مونه نیست، یه مدرسه هست که امروز یکشنبه است تعطیله. این بار نمیدونم چیه. خب خلاصیم. خب اینم از تست صداش. امیدوارم خوشتون اومده باشه و حالا اگر دوست دارید میتونید دنبالم کنید و حالا ببینم. فکر کنم دیگه یواش یواش هوا داره رو میره به سرما تا زمستون تموم بشه. شاید هم تا اون موقع اگه هوا خوب بود یه بار باهاش رفتم مونیخ و بریم کارخونه BMW رو ببینیم که مثل یه موزه است دیگه. بعد دیگه تمام وسیله‌ای که تا رو BMW ساخته اونجا هست میشه دید و مونیخ هم کلا جای قشنگی و جای دیدنی بالی داره. تا الان من با دوچرخه میرفتم، البته خب زیاد ویدیو نذاشتم تو یوتیوب، ولی خب با این قراره خیلی جا برم و خوشحال میشم اگر حمایت هم کنید. بهترین ها رو واسه همتون آرزو میکنم. خیلی دوستتون دارم و شبتون بخیر. Stuck,